که باروی 11 متری با پهنای تقریباً 5 متری داره. خیلی تکرار میکردن فلان میکردن این فلز سفید میشده. درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما دیروز اومدیم سمت استان کرمان، شهر راین. الان توی اقامتگاه هستیم، توی روستای نزدیک راین، روستای زهرود. قراره که بریم دیدنی‌های این منطقه رو ببینیم. تقریباً 3 سالی هست که نیومدم کرمان. بریم که چند قسمت از این استان زیبا درست کنیم و دیدنی‌هاش رو، تاریخش رو با هم دیگه ببینیم. صبح بخیر به همگی از اینجا که اینقدر قشنگه. در دامنه‌های قله هزار هستیم. شهر راین در 100 کیلومتری جنوب شرقی مرکز استان کرمان واقع شده. راین به دلیل قرار گرفتن در دامنه‌های کوه هزار، بلندترین قله جنوب ایران، دارای آب و هوایی معتدل‌تر نسبت به سایر نقاط این استان است. این شهر با قرارگیری در یکی از 4 راه‌های ارتباطی شمال به جنوب و شرق به غرب در گذشته به عنوان یکی از کانون‌های سیاسی، تجاری و نظامی جنوب شرق ایران مطرح بوده. خب اولین جایی که اومدیم ببینیم دژ راین هست، ارگ راین که کلاً شهر قدیم داخل همین ارگ بوده و بعد دیگه حالا امنیت برقرار شده، بیرون از این دژ شهر گسترش پیدا کرده و شکل گرفته. به خاطر این موقعیت جغرافیایی که داشته، مسیری که از هندوستان و سیستان به سمت مرکز ایران یا از جنوب به سمت مرکز میرفتن، از اینجا رد میشدن و به خاطر همین توی خیلی از سفرنامه‌ها جغرافیدان‌ها از این شهر یاد کردن. مثل خیلی از دژهای دیگه اینجا هم پایه‌ریزیش برمیگرده به دوره ساسانی، ولی تا دوره قاجار ازش استفاده شد، یعنی مرمت شده، گسترش پیدا کرده تا این دوره. امنیت و نظام تدافعی و شیوه مقابله با هجوم بیگانگان تأثیر زیادی در شکل گسترش سکونتگاه‌ها و بافت کالبدی آنها داشته. در بیشتر روستاهای کویری و دشتی ایران از نظر معماری 2 گونه سامانه تدافعی ایجاد شده. گونه نخست سکونتگاه‌هایی است که در بین برج و باروهای خشتی شکل می‌گرفته و دستیابی به درون روستا یا شهر از طریق دروازه بوده. گونه دوم روستاهایی که دارای دژ بودند و مردم هنگام خطر و تهدید از سوی دشمن به درون آنها پناه می بردند و مدتی در آنجا سپری می کردند. همونطور که گفتم، ارگ راین که از گونه شهرهای برج و بارودار شمرده میشه، همواره در معرض تهدید دشمنان و غارتگران بوده. راین از غرب به کوهستان هزار و از شرق به دشت لوط راه داره. دشت لوط در تمام ادوار جولانگاه طوایف بیابانی و غارتگر بوده. از این غارتگران به عنوان کوفه‌جان نام برده شده. این طوایف در پیرامون بیابانهای مرکزی تکیه‌گاه‌ها و حتی شهرهایی به عنوان پایگاه داشتند. از سده 9 تا 11 میلادی ایالات مجاور دشت لوط محل جنگ و ستیز امیران محلی و غیر محلی برای کسب قدرت و حکومت بوده. چنانکه صفاریان در شرق، دیلمیان در غرب و آل الیاس و آل سامان در شمال زمام اقتدار رو در دست داشتند. این ارگ با یک پلان تقریباً مستطیلی شکل 16 تا برج مدور داره که باروی 11 متری با پهنای تقریباً 5 متری داره. بافت مسکونی، استبل، سربازخونه، حاکم نشین، بازار، مسجد، آتشکده از اجزاییه که این ارگ رو تشکیل داده.
مشخصه اینجا دیگه بنا 2 طبقه بوده. طبقه بالا هست که تخریب شده، تاقچه‌هاش معلومه، حتی اون شومینه هم داشته اون بالا. ضخامت دیوارا رو ببینید چقدره، تقریبا بیشتر از نیم متره که این باعث می شده توی فصل زمستون سرما رو جذب نکنه، باعث بشه که گرما از داخل اتاق بیرون نره و هم توی تابستون باز گرما وارد اتاق نشه و داخل اتاق هوای مطبوعی داشته باشه. توی بافت سنتی شهرها و روستاهای ایران می‌بینیم که کوچه‌های باریکی وجود داره که الان اینجا که من هستم تقریباً 2 متر هست عرض این کوچه. 3 تا دلیل داشته که این کوچه‌ها رو توی شهرها اون زمان باریک درست می‌کردن. یکیش این که اگر دشمن وارد شهر شد باعث کندی حرکتش بشه و یهویی تعداد زیادی وارد شهر نتونن بشن. دومین دلیلش این بوده که توی فصول گرم، جایی که حالا هوا گرم بوده، باعث می شده سایه بندازه توی کوچه ها و رفت آمد راحت تر بشه. و یکی دیگه همین تاق ها و سابات هایی که میتونستن بزنن باعث استحکام دیوارها و خونه های این قسمت می شده. این روابط اجتماعی هم یک کمی بهتر بوده زمانی که این کوچه ها باریکتر می شده و مردم بیشتر با هم دیگه در ارتباط بودن. این قسمت دژ حکومتیه یا دژ حاکم نشین. ورودیش هم که می‌بینید از همینجا هست. این پایین کنگره هم بهش تیرکش میگن. زمانی که حالا حمله می‌شده، اگر حمله می‌شده، از داخل اینا میتونستن با تیرکمون تیراندازی کنن یا حالا زمانی که اسلحه اومده بوده تیراندازی کنن. ولی از این طرف سخت بوده که بخوای تیر پرتاب کنی یا کسی رو بزنی. این قسمت حاکم نشینش یه راهرو داره که میخوره به یه هشتی 4 طرف راهرو میخوره باز به 4 تا حیاط که هر کدومش حالا یکیش مربوط به خونه حاکم بوده، یکیش استراحتگاه حاکم، یکیش مهمون خونه و اون یکی هم حالا نزده بود چیه. ولی جای قشنگی، واقعا ارزش دیدن داره. اگر مسیر بم یا حالا کرمان از جنوب دارید میایید، از سیستان دارید میایید، حتما اینجا سر بزنید. مساحت ارگ راین هم حدوداً 22,000 متر مربع است که به عنوان دومین بنای خشتی ایران و جهان بعد از ارگ بم میشناسنش. البته حالا یه عده میگن دژ ایزدخواست دومین بنای خشتیه به خاطر تعداد طبقاتی داشته و میگن زیربنای بیشتری داره نسبت به اینجا. ولی این چیزی که من اینجا دیدم، اینجا هم 2 طبقه داره، 3 طبقه داره و باعث میشه که زیربنای اینجا هم تقریبا میشه 50,000 متر مربع. حالا کاری نداریم، مهم این بنا هست که به یادگار مونده و واقعا جای قشنگیه. تمام برج‌های ارگ راین 2 طبقه هستند و راهپله‌هایی در 2 سوی برج وجود داره که یکی به بالای برج و دیگری به برج‌های دیگر میرسیده. عمده مصالح استفاده شده در این ارگ خشت و چینه که از مصالح بومی مناطق کویری به حساب میاد.
6-7 کیلومتری جنوب شرقی راین یه ارگ هست که توش هنوز زندگی میکنن. خیلی قشنگ بود، تصاویر هواییش رو دیدم، گفتم بیایم اینجا می سر بزنیم ببینیم چجور. البته حالا ببینم کسی پیدا میکنیم یه توضیحاتی هم برامون بده یا نه، یا فقط تصویراشو باید بگیریم. قدمت ساخت ارگ دهمیرزا به حدود 150 سال پیش یعنی دوره قاجار میرسه. ارگ دهمیرزا دارای یک دروازه و خیابان اصلی هست. این ارگ به 4 بخش تقسیم میشه که هر بخش نیز ورودی جداگانه‌ای داره. شغل اصلی مردم روستای دهمیرزا باغداری و دامداری هست. باغ‌های پسته پیرامون ارگ در این تصاویر پیداست. ما صبح رفتیم یه تایم لپس گرفتیم از ارگ راین و الان هم دیگه اومدیم آبشار راین. 15 کیلومتری هم با خود شهر بیشتر فاصله نداره. هوا هم به شدت سرد، همینطور که میبینید کلن قسمت یخ زده. بریم کفشمون عوض کنیم بیایم که با این کفشا نمیشه بریم بالا. سارا تجهیزات خدا وکیل ببینید سرده خیلی سوزونم. خیلی ها فکر میکنن کرمان فقط کویره، ولی اصلا این اشتباه رو نکنید. میاد توی نوستان با این همچین صحنه هایی روبرو میشید. قله هزار بلندترین قله جنوب ایران با ارتفاع 4501 متر یکی از پربرفترین قله‌های استان کرمان و جنوب ایران به شمار میاد. دلیل نامگذاری هزار روی این قله وجود 1000 نوع گیاه دارویی در این کوهستان است. به طوری که به گفته افراد محلی در اردیبهشت ماه عطر و بوی گیاهان دارویی باعث بیهوشی و از حال رفتن بعضی افراد میشه. از جاذبه‌های دیگر این کوهستان وجود بلندترین منطقه مسکونی در دامنه این قله است. روستای بابزنگی که در ارتفاع 3309 متری از سطح دریا واقع شده، بلندترین روستای مسکونی کشور شناخته شده. خب دیگه داریم ما از زهرود میریم. من نمیدونم چرا اول ویدیو گفتم زهرود. تقصیر من شد. مقصر. با تازه نمیشه فکر کرده دیگه، حالا چون تازه هست دیگه زهر میشه. زهرود گفت. هی میگفت زهرود کی میرسیم، زهرود فلان میرسیم دیگه. منم گفتم زهرود. زهروده. داریم از اینجا میریم بریم حالا این چاقو سازی رو ببینم میتونیم پیدا کنیم یه نفر توضیح بده برامون، یه چیزایی تصاویری بگیریم براتون یا نه. یک کار چاقوسازی از زمانهای خیلی دور قدیم اینا انجام میدادن. پدرها ما هم انجام میدادن، پدر بزرگی ها ما هم این کار انجام میدادن. دیگه ما هم دیگه
کار پدرمون دنبال کردیم. چاقوساز انواع صنایع‌دستی خیلی هر چی که تو رایان ساخته بشه ما درست میکنیم. با امیدوارم که بچه‌مونم برن دنبال این کار. برای دسته چاقو از شاخ استفاده میکنیم، از انواع شاخه‌ها استفاده میکنیم و شاخ را به صورت دلخواه برش میدیم. شاخ را که برش دادیم داخلش یه مغز در میاریم میزنیم بیرون و روی حرارت شاخ حرارتش میدیم. این زمانی که حرارتش میدیم این نرم میشه به حالت پلاستیک. نرم که شد بر حالتش میدیم، بر حرارت که داریم با انبول دست انواع انبول دست ها این حرارتش میدیم به صورت دلخواه درش میاریم. این صورت در میاد و این مرحله دید تمام میشه. با سوهان اینا رو جذبونه در میاریم. بزنیم بهش میخوردیم بهش و هنوز با تیغ بر تو داخل کوره به حساب آبگیری بشه، پلیش بخوره. خب آقای شریفی گذشته حالا برق ما نداشتیم. بله. خیلی از این وسایلی که الان استفاده میکنید با برقه. بله برقیه. اگه توضیح بهمون میدید همین کوره ای که بوده، اون فرزی که بوده، حالا بله به چه شکل انجام میدادن؟ برای داغ کردن فلزشون با کوره استفاده میکردن ولی وسیله برقی باشه گرمشو کنن نبوده. اونا یه نوع مشکای خودشو داشتن، قدیما مشک بوده با تیوب یا پوست گوسفند درست میکردن. دو تا آهن بوده اینطوری میگرفتن باز میکردن، این چش سوراخ بوده، بعد از این هوا میداده، از زیر هوا میزده به کوره زغال گرم میکرده، فلز داغ میکردن. یه نوع گیرای داشتن چوبی بوده، این فلز میگذاشتن داخل چوب. بعد یه نوع سنگلکای داشتن از جنس سنگ بودن با سنگ میکشیدن رو فلز، همین خیلی تکرار میکردن فلان میکردن این فلز سفید میشده. با یه نوع روغن قاطی میکردن میزدن فلز سفید میشده. برای سفید کردنش رو از اینا استفاده میکردن. برای انگاراشون هم که به حساب حالت چوب بدن، به صابن حالت چوب بدن، اونا دیگه از سوهان استفاده میکردن. از این زاویه هم بافت تاریخی و سنتی راین رو بهتون نشون بدم چه نمایی داره اینجا. یه جایی بود دهانه آتشفشان، نتونستیم اون روزی که راین بودیم ببینیم. بعد از سفرمون به بم و جیرفت برگشتیم باز به راین. البته وسط برنامه جیرفتیم، باز باید برگردیم جیرفت، یه سری تصاویر مونده اونجا هم بگیریم. اومدیم اینجا حالا بریم دهانه آتشفشان رو با هم دیگه ببینیم. چند تا دهانه آتشفشان بسیار زیبا، حالا غیر فعال ولی خیلی قشنگه. میریم ببینیم. تقریبا 2 ساعتی از جیرفت تا راین راه بود به همراهی سارا. بریم یه جای خیلی زیبا که کلی واسه هیجان دارم. برای رسیدن به دهانه‌های آتشفشان به روستای قلعه حسن علی در 30 کیلومتری جنوب راین میریم.
روستایی که به دلیل خشکسالی‌های اخیر فقط یکی دو خانوار در اون زندگی می‌کنند. رسیدیم به اولین دهنه این کوچه که حالا مسیرم یکمی بهتر شد. شیب سنگینی بود، اومدیم بالا با این وسایل یکم سخته. گول هواشناسی رو خوردیم، ما لباس گرم پوشیدیم، گرممون شد. اینقدر سریع اومدیم بالا. اوه وای وای خدایا چقدر بزرگه. چقدر قشنگه. در ایران 10 کوه آتشفشانی وجود داره که بزرگترین دهانه آتشفشانی همین دهانه است. قطر این دهانه حدود 1200 متر و عمقی نزدیک به 300 متر رو داره. به غیر از این دو دهانه 12 دهانه آتشفشانی دیگر در این کوه در روستاهای قلعه ایدر و توتک وجود داره. از بین قله‌های آتشفشانی ایران تنها قله دماوند، تفتان و بزمان آتشفشان‌های نیمه فعال ایران به حساب میان. منشأ آب دهانه آتشفشان چشمه‌های زیرزمینی و تا حدی نزولات جوی هست. به گفته اهالی منطقه، نمک این دریاچه یکی از باکیفیت‌ترین نمک‌های خوراکی هست. به دلیل خشکسالی‌های اخیر، یکی از راه‌های درآمد ساکنان روستای قلعه حسن علی فروش نمک آتشفشانی است. یه بادی داره میاد که یعنی اگه درونواله بود فکر کنم باید میرفتیم بم میبردیمش. آقای افضلی هم رفت پایین کم نمک بیاره. اون پایین حالا داره میاد بالا. آقای افضلی بابا هوا سرد داشتیم میومدیم بالا، گرم شد. آقای افضلی خدا قوت، ممنون آقا، لذت بردیم امروز. زنده باشی، ارادت. چند تا سگم اینجا داریم. اون نمکی که کف دهنه آتشفشان هم بود اینجا میان برداشتش میکنن، همین خانواده‌ای که اینجا هست میفروشن برای درآمدی که دارن. حالا یه خورده ببینیم میشه کارت به کارت کنی ازشون بخریم یا نه. خیلی نمک خوبی. آقای افضلی که خیلی تعریفش میکنه، میگه نمک بی‌نظیریه. مادر رفته یا نه؟ اینا تو مادر دارم، داری اومدن ماشی رو زید ماشی اکه زیدن همارا نمیشه. اینا دوری ها چه اینی دار دست نیم؟ اول ما پایید دست
تماسش نکو بادم نه حاویلی حاویلی نمیخواد بسش تمام بستگون شما منش عزیز دلی بیشتر میخواد ببریم اونجا بسریم نده ما هرچی میخواد نظم کافیه چون میخوام اینا دوستان ببرن ما میخوام ببریم اونجا یه نیازتون بیشتر اینا برای جلو کوریا خیلی خوبه سارا اینقدر گفت ببرمون یه جا برف بیاد بریم شمال، بریم کردستان، بریم گیلان که یعنی با این یه جورایی داری سرتش رو هم میاری. توی کرمان برف گیر آوردم برام. فکر نکنید استان کرمان، حالا بازم بگم صدام چرا اینجور شد، فقط کویره، یه جاهایی هم داره اینجا برای خودش مناطق سردسیری که اینجوری برف میاد. تازه شروع شده البته. بایستدیم اینجا یه چایی بخوریم دیگه. ما هم همینجا ویدیو رو تمومش کنیم. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو و منتظر ویدیوهای بعدی باشید. بم و جیرفتم میریم. دم همگیتون گرم. سارا حرفی سخنی؟ همگی تو این هوای بسیار قشنگ و برفی خالیه. آره واقعا جای همه خالی. ویدیو قار کلماکر هم میذارم بالای صفحه، حتما برید ببینید تا ویدیو بم آماده میشه از دستش ندید. بدرود.